امیدواریم هر جا که هستین سالم و سلامت باشید. از کامنت های شما عزیزان تشکر ویژه میکنیم. ما توی این ویدیو قصد داریم به خاطر درخواستایی که داشتیم و به خاطر اهمیت موضوع راجع به ضعف جنسی در دیابتی ها صحبت کنیم. اکثرا دچار این مشکل هستن، اما دیابتی ها خب یه بیماری خود دیابت هست و بعد این مشکل هم که بهش اضافه میشه ممکنه در اکثر مواقع باعث از دست رفتن عزت نفس میشه. اما من این مژده رو به شما بدم، بیماران زیادی داشتیم که مشکلشون حل شده. اگه کاملا علت مشخص بشه و درمانهای درست و اساسی انجام بشه، قطعا این بیماری استفاده از راهکارهای طبیعی قابل حل و قابل پیشگیری هست. دیابت در حقیقت یک نوع گرفتگی هست تو بدن. با روش‌های طبیعی باید گرفتگی‌ها برطرف بشه، بزرگترین غده بدن کبد کارش اصلاح بشه تا غده پانکراس هم که زیر نظر کبد داره کار میکنه بتونه به اندازه انسولین ترشح کنه، چون انسولین مثل یک کلید میمونه برای اینکه قند بتونه وارد سلول بشه. به خاطر همین به شما عزیزان اگه درگیر دیابت هستین بهتون توصیه میکنم ویدیوی دیابت ما رو ببینید. به صورت کامل و درست بهش پرداخته شده که یک فرد دیابتی دقیقاً چه کارهایی انجام بده و چه غذاهایی استفاده کنه تا دیابتش کنترل بشه. خب حالا یه فردی که درگیر دیابت هست علاوه بر موارد گفته شده که باید انجام بده تا دیابتش کنترل بشه، یه سری راهکارها هم هست کمک میکنه تا میل جنسیش و مشکلاتی که تو این مورد داره برطرف بشه. قبل از اینکه بپردازیم به علت و درمان مشکلات جنسی در دیابتی ها، باید بهتون بگم یک فرد دیابتی پیاده روی براش بسیار بسیار و بسیار مهمه. هر روز باید یه تایمی رو یه فرد دیابتی و همه افرادی که سالم هستن و نمیخوان درگیر بیماری بشن باید پیاده روی داشته باشن. خیلی جالبه، 45 دقیقه پیاده روی مساوی است با 15 الی 20 واحد قند میاد پایین تر و این فوق العاده است. وقتی که پیاده روی روتین بشه و هر روز انجام بشه قطعاً کمک میکنه تا یک فرد دیابتی بتونه مشکلش رو کنترل کنه. دقیقاً این افراد ضعف گردش خون تو بدن دارن، شتاب گردش خون تو بدن پایین هست و ترشح اسید نیتریک که یکی از اسیدهایی هست که هنگام نعوذ ترشح میشه تا ماهیچه ها رو شلترش کنه و خون رسانی قوی تر انجام بشه تا اون اتفاق بیفته. این اسید نیتریک به اندازه کافی ترشح نمیشه چون شتاب گردش خون پایین هست. این مثل یک ترازو میمونه، بالا بودن گلوکوز مساوی است با ترشح پایین اسید نیتریک، چون وقتی که گلوکوز در سطح خون بالا باشه در عین حالی که سلول هم گرسنه است، این شتاب گردش خون تو بدن میاد پایین تر. پایین بودن هورمون تستوسترون هم مشکل بعدی هست. پس ما باید اینجا چند تا کار انجام بدیم. ترشح اسید نیتریک در خون متعادل بشه، افراد پیاده روی داشته باشن و غذاهاشون رو رعایت کنن تا گلوکوزشون تو سطح خون کنترل بشه و سلول بتونه از این گلوکوز استفاده کنه و اینکه سطح تستوسترون رو نرمال کنیم تا یک فرد هم میل جنسیش در حد نرمال بشه، به اندازه کافی نوز داشته باشن، تایمشون خوب باشه تا از رابطهشون لذت ببرن، عزت نفسشون برگرده، روابطاشون بهتر و عاشقانه تر باشه. خب قبل از اینکه بریم سراغ درمان، به خاطر اهمیت قضیه لایک یادتون نره. خیلی از افراد هستن که واقعا نیاز دارن به این اطلاعات و ممکنه یکی از این راهکارها گره‌ای از مشکلشون رو باز کنه. خب ما میتونیم از مواد غذایی که تجربه شده افراد زیادی انجام دادن و مشکلشون حل شده کمک بگیریم. بهترینش جنسینگ هست.
جنسینگ در کشورهای شرقی جایگاه خیلی محکمی داره برای درمان بیماری ها، مثل افرادی که کمخونی دارن، کلا افراد ضعیفی هستن، قوه بدنیشون پایینه، سیستم دفاعی بدنشون ضعیف هست، از لحاظ جنسی مشکل دارن، یا اینکه بدنشون خیلی سرد شده. باز هم تکرار میکنم، وقتی ما میگیم سردی که بعضی وقتا برای افراد نامفهوم هست، مواد غذایی که ارزش غذایشون پایین هست، به اندازه کافی مایعات دارن و متابولیسم بدن پایین میارن. این غذاها جزو غذاهای سرد دسته بندی میشه. خوردنشون در حد تعادل مشکل ساز نیست. جنسینگ جزو اون ریشه های بسیار گرم هست که باید با ملاحظات استفاده بشه و جوری که بهتون میگیم مصرف کنین، چون ما راجبش تجربه داشتیم، به کبدتون آسیب نزنه. جنسینگ رو شما پودر کنید. بهترین نوع جنسینگ قرمز هست. در صورتی که دسترسی ندارید، در داروخونه ها هم این جنسینگ به صورت کپسول موجود هستش. پودرش میکنید با عسلی که درجه 1 باشه، با عسلی که کاملا میدونید که طبیعی هست، مخصوصا عسل کنار برای دیابتی ها فوق العاده است. ترکیب میکنید و 1 قاشق چایخوری صبح و 1 قاشق چایخوری شب استفاده میکنید، یا هر 12 ساعت 1 قاشق چایخوری ازش میل میکنید. اگه عسل خوب در اختیار نداشتید که بهتره تهیهش کنید، چون عسل برای که وارد سلول بشه نیاز به انسولین نداره و این کار خیلی راحت تر میکنه و انرژی مورد نیاز برای افراد دیابتی رو برآورده میکنه. اگه در اختیار نداشتید، جنسینگ رو به صورتی که پودر هست با آب قورت بدید. گیاه جنسینگ علاوه بر اینکه تستوسترون رو در حد تعادل قرار میده و باعث افزایش میل جنسی میشه، جالب این مورد بعد از 2 هفته الی 3 هفته شما متوجه میشین که مشکلتون حل شده. میخوام بهتون بگم این گیاه خیلی سریع اثر میذاره. سیاه دونه هم همینطور دوستان. مقالات بسیار زیادی راجع به سیاه دونه خواصش هست. جالبه، رو اکثر بیماری ها تاثیر مثبت داره. یعنی شما هر بیماری بدنتون با هم درگیر باشه میتونید از سیاه دونه کمک بگیرید. سیاه دونه هم به صورت نیمکوب با عسل خوب ترکیب بشه و صبح و شب ازش استفاده کنید، 1 قاشق چای خوری. در کنار استفاده از سیاه دونه یا جنسینگ یا شقاقل، که اگر سیاه دونه استفاده میکنید جنسینگ نخورید، اگر جنسینگ استفاده میکنید سیاه دونه مصرف نکنید. بهتر یک انتخاب داشته باشید. معادل جنسینگ در ایران که خیلی زیادم هست، شقاقل هست. شقاقل هم همون کار رو انجام میده. اگر هم با هم ترکیبی کار کنید باز هم این خواص خواهد داشت. در کنار این گیاهان گرم باید به اندازه کافی از میوه های فصل استفاده بشه. از سیر سیاه براتون بگم که هم باعث تقویت قوای جنسی میشه و هم دیابت رو کنترل میکنه. مواردی که تو این ویدیو بهتون گفته میشه مواردی هست که هم میل جنسی رو تقویت میکنه، به صورت کلی قوای جنسی رو تقویت میکنه و هم دیابت رو کنترل میکنه. یعنی شما میتونید با خیال راحت از موارد گفته شده استفاده کنید، چون باعث بالا رفتن قند خون نمیشه. سیر سیاه پلیفنول فراوانی داره، ریز مغذی داره، باعث رفع یبوست میشه، خون رو رقیق میکنه، همون چیزی که دیابتی ها بهش نیاز دارن، و همین که متابولیسم بدن رو بالاتر میبره و گرفتگی ها رو باز میکنه. سیر سیاه در حقیقت همون سیر معمولیه. تخمیری که روش انجام میشه باعث بالا رفتن آنتی اکسیدان های موجود در سیر سیاه میشه. خب شما اگه سیر سیاه در اختیار نداشتید میتونید از سیر معمولی استفاده کنید. 1 لیوان آب، مقداری عسل و کمی هم لیمو ترش تازه. عسل باید باشه چون ممکنه افت فشار پیدا کنید. 1 حب سیر رو ریز میکنید و داخل این شربتتون میریزید و طول روز 1 بار ازش میل میکنید. یا اونایی که افت فشار پیدا نمیکنن میتونن 2 بار ازش میل کنن. این هم یک ضد عفونی کننده قوی هست که خیلی بر دیابتی ها ضروریه و هم میتونه خاصیت سیر سیاه رو براتون داشته باشه.
انار، انار و انار خودش یک داروخونه است. ازش غافل نشیم. وقتی که فصل انار هست به اندازه کافی انار استفاده کنیم. همه میتونن این کار رو انجام بدن. اگه فصلش نیست رو انار بخوریم. خلاصه برای دیابتی هایی که ضعف جنسی هم دارن انار بی‌نظیره. کسانی که انار اذیتشون میکنه ممکنه که سردی گوارش داشته باشن که نشونش اینه خیلی فرد دچار نفخ میشه، روده هاش صدا میده، همراه با نمک یا عسل میل کنن. رب انار رو با نمکی که به اندازه کافی، البته نمک طبیعی، روش بپاشید میل کنید. آب انار تو همینطور. به این صورت اگه مصرف کنید قبل و بعد نمک مزه کنید متعادلش میکنه. انارهای شیرین و ملس یا رب انارهایی که ملس هستن مشروط بر اینکه شکر بهش اضافه نشده باشه، چون تقلب هست گاهن رب اناری که ترش هست بهش شکر اضافه میکنن و میگن این رب انار ملسه. خاطرتون جمع باشه از کیفیتش و چقدر خوبه که خودمون این موارد رو تهیه کنیم. بزرگان می‌فرمایند سفره‌ای که در اون سرکه باشه بیماری یافت نمیشه. این اهمیت قضیه رو میرسونه. سرکه، مخصوصا سرکه سیب، یک بازکننده قوی هست. هر جای بدن ما دچار گرفتگی شده باشه سرکه سیب باز میکنه. اما من توصیهم به شما عزیزان اینه سرکه سیب رو به صورت ناشتا استفاده نکنید. هم باعث ضعف بینایی میشه و هم باعث ضعف دستگاه گوارش میشه. حتما سرکه سیب رو به صورت سرکه انگبین استفاده کنید. اگه شما یه لیوان آب رو در نظر بگیرید 2 قاشق عرق نعنا داره، 1 قاشق عسل داره و نصف قاشق برای افراد دیابتی ها بهتره اینجوری باشه سرکه سیب با هم ترکیب کنید و در طول روز میل کنید. چون سرکه سیب گرفتگی ها رو باز میکنه و دیابت هم در حقیقت یه نوع گرفتگی هست، خیلی اثرات مثبت داره و باعث تنظیم هورمون تستوسترون تو بدن هم میشه. سرکه سیب رو به شکل دیگه میشه مصرف کرد. اگه غذای خوردین که خیلی چرب بوده یا اینکه گوشت زیادی داشته، گوشت زیاد استفاده کردید، بعدش 1 قاشق مربا خورین، شما میتونید سرکه سیب میل کنید. اگه تا این لحظه عضو کانال ما نیستید ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ما به علت بیماری ها میپردازیم و همون باعث شده بیماری ها به صورت ریشه‌ای درمان بشن. زنگوله رو اگه فعال کنین به محض که ویدیو گذاشته بشه به شما اطلاع رسانی میشه. همیشه سالم باشید.